وقتی کاری رو میسپارید دست خدا چرا مزاحم کار خدا میشید؟ خدا میگه اگه سپردی به من وایسا کنار بذار من انجامش بدم. اگه توکل کردی به من بذار من انجامش بدم. رفیق اصلا خدا یه وقتایی میخواد ما رو امتحان بکنه، میخواد تو به مرحله‌ای برسی که از همه جا ناامید بشی، دیگه فکر کنی به بنبست رسیدی. اینجا درست همون جاییه که سهم شما تموم میشه، کار شما تموم میشه، تازه کار خدا شروع میشه. خدا از قصد تو رو میذاره تو فشار که ببینه چقدر باورش داری، چقدر بهش وفا داری. یوسف رو انداختن تو چاه اما خودشو نباخت، فقط خدا رو صدا زد. موسی لشکر فرعون دنبالش کرد، به دریا رسید اما خودشو نباخت، اعتماد کرد به خدا. رفیق فقط به خدا توکل بکن، خدا تو باور کن.